فیلم جدید ترکی و باور نکردنی غزل سادات، هنرمند افغان. غزل سادات چرا خواسته در فیلم‌های ترکی نقش بازی کند؟ فیلم وی چی تاریخ نشر خواهد شد؟ پول و دارایی غزل سادات در کدام کشور است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار هر یک از شما همراهان خوب کانال دنیا اینفو. من مروارید عزیزی هستم. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. غزل سادات یکی از هنرمندان موفق، محبوب و مشهور کشور، یکی از پولدارترین خانمان افغانی است که وی در آسیا مقام دوم را از آن خود کرده است. غزل سادات از ولایت زیبای هرات می باشد. علاقه فراوانی که به هنر آوازخوانی داشت و یا آهنگ‌های سرود، ولی بعدها از هنر آوازخوانی دوری گزید و خود را مبدل به سرمایه‌دارترین زن آسیا ساخت. غزل سادات اکنون در دبی رستوران‌های زنجیره‌ای دارد و درآمد خیلی خوبی هم داشته است، ولی گاه برنامه‌های هنری هم برگزار می‌کند. غزل سادات، هنرمند معروف و محبوب کشور، قرار است در فیلم‌های ترکی نقش بازی کند و چند روز قبل برای دیدار از ترکیه و آن کشور رفته است و قرار است یک قسمت از سریال عثمان را بازی کند. غزل سادات با خانواده‌اش در کشور ترکیه اکنون زندگی می کند، ولی اقامتگاه اصلی غزل سادات کانادا است. غزل سادات معروف و محبوب است و تمامی هنرمندان افغان با این زن افغان در رقابت است. ولی ما آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای غزل سادات با جمع دیگری از هنرمندان افغان از بارگاه عزت الله یزال تمنا داریم و در انتظار نشر تازه ترین کارهای هنری از این بانوی هنرمند خواهیم بود. همراهان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان غزل سادات به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز عضو کانال دنیا اینفو نشدید، پس برای عضو شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. تا درود دیگر تمام شما خوبان را به الله منان سپرده موفق و کامیاب باشید.